ماشاءالله ماشاءالله. کنم چه دیروز نتونستم در کانال ویدیویی آپلود. حتی بسیاری از مردم روستا چهارپایان زیادی رو برای خرمنکوبی روی سقف خونه هاشون میبرن. گفتم چشم. اومدم خدمتشون با خانمشون. اسم خانم چیه؟ مریجان. سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه، هیچ گونه مشکلی هم داخل زندگی نداشته باشین. الان دقیقاً ساعت 4 صبح و نمیدونم به چه دلیل مسجدی که روبروی خونه من بود امشب قفل بود و برای خوندن نماز صبح میخوام برم داخل یکی دیگر از مساجد منطقه. ما معلمان و کارگران سد که از عمد میان خاک میکنن. یعنی شانس ماه بزای دستتون در نکنه. از عالی روستای طلایی هم هستش. ماشاءالله ماشاءالله. برگشتن دونه بکن آقا دست خون بکن بازی کو بازی. نه خوبه. متاسفانه بازم تراژدی غمگین خودکشی توسط کسانی که همدیگه رو دوست داشتن و عاشقانه همدیگه رو دوست داشتن تکرار شده و این بار به صورت وحشتناکتری که الان هم همراه سایر معلمه ها میخوام بریم به تشریح جنازه حتما در آخر ویدیو
به این مسئله میپردازم که چرا این اتفاق افتاد. سلام مجدد خدمت همه شما دوستان عزیز. امیدوارم تا این موقع اوقات خوشی رو سپری کرده باشید. قبل از هر چیزی باید ازتون معذرت خواهی کنم که دیروز نتونستم در کانال ویدیویی آپلود کنم. همونطور که گفتم متاسفانه 4 جوان از شهرستان لردگان اقدام به خودکشی کردند. دلیلش هم خاطر این بود که خانواده ها یا بزرگان و ریش‌سفیدان مخالف ازدواج اونها بودند. 2 نفر از این جوان ها در یکی از روستاهای لردگان به نام روستای سرقله زندگی می‌کردند که عاشقانه همدیگه رو دوست داشتند و متاسفانه خانواده دختر و پسر مخالف این ازدواج بودند که حالا متاسفانه قرص برنج خوردن به یک مرگ بسیار وحشتناک دچار شدن و مردن. 2 نفر دیگه هم از اهالی شهر لردگان بودن که خودشون رو در سد کارون تار غرق کردن. در این سالی که گذشت فکر کنم بالای 30 نفر از اهالی شهرستان لردگان که اکثرا همزبان بودن و عاشق جان خودشون از دست دادن. من نمیدونم چند نفر دیگر باید جان خودشون رو از دست بدن، خودکشی کنن تا مردم این منطقه فرهنگشون و طرز فکرشون عوض بشه، به این باور برسن که دوره‌ای که ما زندگی میکنیم نسبت به دوره‌ای که اونا زندگی میکردن بسیار تفاوت داره. اگر اونها به روش سنتی ازدواج کردن و حتی اگر قبل از ازدواج همدیگه رو هم ندیده باشن، ولی خب این ملاک نیست که ما هم مثل اونها ازدواج کنیم و مطابق به میل اونها زندگی کنیم. و چیز عجیبی هم که باید هم بهتون بگم اینه که وقتی حالا خودکشی میکنن اکثر همین ریش‌سفیدان و بزرگان میگن کسی که خودکشی میکنه ما برای تشییع جنازه یا مراسم یاد بودش نمیریم، در حالی که مسبب این همه خودکشی ها خودشون هستن. واقعا نمیدونم چی بگم از این همه جهالت، از این همه بی‌عقلی. من واقعا بعد از شنیدن این خبر حالا ناراحت شده بودم و نتونستم ویدیوی آپلود کنم چون ترسیدم شما دوستان عزیز رو از ناراحت کنم، چون واقعا وضعیت روحی خوبی نداشتم. حالا که این خبر رو بهتون دادم نمیخوام شما رو هم ناراحت و نگران کنم. با خاطر همین یک ویدیویی آماده کردم از روستایی شگفت انگیز داخل شهرستان کوهرنج در استان سالمال بختیاری، روستای سرآقا سید، که دیدن اون واقعا لذت بخش. امیدوارم هر کجای جهان هستید زندگی شاد، پیروز، موفق و پر از برکتی داشته باشید. دوستتون دارم و خدا نگهدار. روستای سرآقا سید به خاطر معماری بسیار زیبا و خاصش یکی از شگفت‌انگیزترین روستاهای ایرانه که خوشبختانه به ثبت میراث فرهنگی رسیده و این به این معنیه که نباید هیچ خونه‌ای در اون به سبک و معماری غیر بومی این روستا ساخته بشه. چرا که دلیل اصلی جذابیت این روستا برای گردشگران همین سبک معماری زیبای پلکانیه.
هرچند شوربختانه در سالهای اخیر چند خونه با آجر و سیمان و تیراهن ساخته شده و بخشی از زیبایی روستا را از بین برده، اما هنوز هم این روستا جزو جذابترین روستاهای گردشگری ایران به شمار میره. یکی از دلایلی که من به عنوان یک گردشگر به این روستا آمدم معماری این روستا و همین خونه‌های قدیمی و محلیه که با کاه و گل و سنگ و چوب ساخته شده. اما اگر این خونه‌ها خراب بشه و به هر دلیلی جاش خونه‌های آجری و سیمانی و آهنی بگیره و معماری اصیل این روستا از بین بره، آیا باز هم گردشگران به این روستا خواهند اومد؟ بیشک هرگز نمیان. برای اینکه یکی از دلایل و عوامل اصلی توسعه گردشگری روستایی در سرآقا سید همین بافت سنتی و معماری اصیل این روستاست. قدم زدن میونه این کوچه پس کوچه های روستای سرآقا سید حس خیلی خوبی به آدم میده. انگار آدم برگشته به 200 سال قبل، فقط با این تفاوت که امکانات خیلی بهتری در اختیار مردم سرآقا سید هست نسبت به اون موقع. البته روستای سرآقا سید از توابع بخش مرکزی شهرستان کوهرنگه و با 2500 متر ارتفاع از سطح دریا اقلیمی معتدل و کوهستانی داره. آب و هوای این روستا در بهار و تابستون خنک و دلپذیره و در زمستون سرد و خشکه. قبل از اینکه در شیب کوهستان پشت سر من خونه و روستایی بنا بشه، حتی راه رفتن در اون شیب کار بسیار خطرناکی بود. اما وجود آرامگاه آقا سید در پایین دره باعث شد که مردم اینجا رو رها نکنن و برای همیشه اینجا بمونن. آرامگاه آقا سید باعث شد تا این تیره از قوم لور بختیاری دست از کوچ بردارن و به یک جانشینی در روستا رو بیارن. مردم این معماری این روستای سرآقا سید واقعا بی‌نظیره. نه ها خوردن حسن یونه و حسن خوب بودن یکی حسن. یکی از دلایل توجه معماران گذشته روستا به استحکام بالای خونه ها این بوده که در زمانی که مراسم عروسی و یا عزاداری در این خونه ها و پشت بوم هاشون برگزار میشه، جمعیت بسیار زیادی روی بوم خونه ها میان و سقف این خونه ها باید بتونه به راحتی این جمعیت و وزن سنگین رو تحمل کنه. حتی بسیاری از مردم روستا چهارپایان زیادی رو برای خرمنکوبی روی سقف خونه هاشون میبرن.
یکی از چیزهایی که این روستا رو از روستاهای دیگه متمایز میکنه اینه که به خاطر بارش برف زیاد راه روستا به کوهرنگ 6 ماه از سال بسته میشه و بیشتر مردم روستا به نوعی 6 ماه از سال رو به استراحت اجباری میگذرونن. اما انسان حتی برای استراحت 6 ماهه هم نیاز به خوراک و وسایل گرمایشی و پخت و پز داره. اینجاست که مردم روستا از ذخایری که در تابستون تهیه و انبار کردن استفاده میکنن. اونها آرد، برنج، حبوبات، چای، قند و روغن، نفت و همینطور کپسول‌های گازشون رو پر میکنن و توی خونه‌هاشون انبار میکنن. معمولا در این فصل برای گذراندن روزگار مردم روستا با کمبود خوراک مواجه نمیشن، اما همه اونها با کمبود سوخت مواجه میشن و کپسول‌های زیاد گاز و بشکه‌های نفت هرگز کفاف فصول سرد سال رو نمیده. بنابراین تنها راه نجات چوب درختان جنگل بلوط زاگرسه. این انبار چوبی که اینجا میبینید در همه خونه های روستا وجود داره و مردم روستا در هر خونه‌ای برای خودشون مقدار زیادی چوب درختان بلوطی رو که در همین کوهستان زاگرس رویده انبار کردن. اما زود قضاوت نکنیم. خانواده هایی که توی زمستون در این روستا زندگی میکنن خونه دیگه‌ای در جای دیگه‌ای ندارن. اینجا خونه‌شونه و از گاز لوله کشی و برق سوبسیدار هم خبری نیست. هر خونه بین تقریبا 10 تا 20 کپسول گاز داره و برای خودش انبار میکنه، اما فقط کفاف 2 تا 3 ماهشون رو میده و برای گرم کردن خونه هاشون و همینطور پخت و پز دسترسی به منبع انرژی دیگه‌ای ندارن. از اونجایی که مردم روستا یک جانشین هستن، بنابراین مصرف چوب درختان بلوط آسیب زیادی به جنگل بلوط حاشیه‌ای روستا رسونده و بخش زیادی از اون از بین رفته. اما برای جلوگیری از تخریب درختان بلوط در حاشیه روستا و همینطور برطرف کردن مشکل انرژی و سوخت مردم روستا چند راه وجود داره که کارشناسان و مسئولین میتونن از اونها یا تلفیق اونها استفاده کنن تا محیط زیست این بخش از زاگرس حفظ بشه. نخستین راه ساخت مخزن گاز در حاشیه روستاست و در کنارش میشه از انرژی پاک خورشیدی توسط صفحه‌های خورشیدی استفاده کرد و حتی برای هزینه برق روستا سوبسید قائل شد. پیشه مردم روستا دامداری، کشاورزی و باغداریه. اما به دلیل کمبود مراتع و زمین هموار این کارها به صورت محدود انجام میشه و البته 6 ماه از سال تقریبا اصلا انجام نمیشه و از دامها هم در طویله ها نگهداری میشه. میکنید اونجا در میارید؟ هر 2-3 ماه یه بار توی زمستون برای اینکه گوسفندا خیلی بیرون نمیان، برای اینکه مرتعی وجود نداره که بخواین گیاهی چیزی بخورن ببرن علف رو بچرن، بنابراین اینا همیشه توی طویله هاشون میمونن. بنابراین حتما کنه و ساس و اینها میزنه و هر کسی که بخواد بره تو طویله هم اونو میزنه، یعنی هم صاحب دامدار رو در حقیقت و هم خود این بزها رو خیلی اذیت میکنه. این عزیزانی که توی روستای طبقاتی زندگی میکنن، اونایی که گله دارن، هر 2-3 ماه یه بار توی پاییز و بهار و زمستون یک سمی رو توی آب میریزن، البته آبم یه خورده گرمش میکنن که گوسفندا سرما نخورن و بزرگ گوسفندا رو میکنن توی آب، توی اون سطل بزرگ که اینجا الان یه منبع 200 لیتریه، بعد درش بیارن کنه ها و اینا از بین میره و مردم اینجا اذیت نمیشن. ما به عنوان گردشگر و مسافر اینجا اذیت نمیشیم. خفه شد. اما زنهای روستا هم بیکار نیستن و حتی میشه گفت کارهای اونها چیزی کم از کار مردان نداره. اونها به جز کارهای سنگین خونه و نگهداری و تربیت فرزندان و همینطور جمع‌آوری هیزم برای تمام فصول، شغل جالبی برای خودشون دست و پا کردن.
وجود چشمه آب شور در کنار روستا باعث شده تا زنها با ایجاد حوضچه‌های کوچیک آب چشمه رو در نقاط مختلف شیب کوهستان زیر نور خورشید جمع کنند تا با تبخیر آب شور چشمه نمک اون رو به دست بیارن و اون رو به فروش برسونن. اما این کار مختص به فصول گرم ساله و نیاز به گرمای هوا و نور شدید آفتاب داره. زنان و دختران بختیاری هنرمندانی بزرگ و قابلند. یکی از هنرهای اونها هنر بافندگیه و معمولاً فرش‌ها و قالی‌هایی که در خونه‌هاشون استفاده میشه کار دستان همین هنرمندان. اونها در بافت سیاه چادر هم تبحر خاصی دارن. اما به جز اینها هنر معروف زنان و دختران بختیاری روستای سر آقا سید چوغا بافیه. پوشش زیبای لباس مردان اسیر بختیاری از شلواری به نام دبیت، پیراهن، کلاه نمدی و روپوشی بسیار زیبا به نام چوغا تشکیل شده. چوغا از پشم مرغوب سیاه و سفید گوسفند بافته میشه که در اون از خطوط و نقوشی هماهنگ و سیاه رنگ استفاده شده. برخی پژوهشگران بر این باورند که این خطوط با شکل معبد چوغازنبیل در خوزستان ارتباط داره و برگرفته از این معبد 6000 ساله است. پشم گوسفنده دیاره با پشم گوسفنده پشم میشه. بعد اون رو میاید میچینید میشورید. بعد چیکار میکنید؟ شورید سون گشکنید سون گرنید سون دنو باسوندیم کنید سون وریز کنید. چقدر جالب. آها. تبدیل به نخش میکنی میریسیشون بعد واریس میبافی یا همون شردنگ و تسمه؟ نه خب اینی کلوفتیا برای شعل خورد سی وریز شیردنگ برای کامباز شر بیا. آها متوجه شدم. بعد با هم اینا قالی هم میبافید؟ بله اینو پشم میشم سی قالی خوبه سی گلیم خوبه سی همه چی خوبه. چقدر جالب. اسمتون چیه شما؟ قالی شعله این گلیم میبنن راه ها. و اسم شما چیه؟ اسم کی؟ اسم شما؟ اسم من؟ بله. خانم بس. خانم بس. چقدر جالب. خیلی اسمای جالبی خانم‌های بختیاری دارن. اول از اینکه اکثرا روی خانم‌هاشون اسمایی برگرفته از طبیعت میذارن، مثلا مثل گل، گلبانو، لاله. اسمای دختراتون معمولا چیه؟ خدا بس دیگه فرخنده دیگه چرا من اسم خیلی اسمای زیادی دارن که مخمل، پرور، فرشته، اسمای خیلی زیبایی دارن. ولی اسم ایشون خانم بسه. خانم بس دارن، دختر بس دارن، خدا بس دارن. این اسما، این سه تا اسم یعنی خانم بس، خدا بس و دختر بس رو مردهای خونه روی بچه‌هایی میذارن، یعنی روی دخترهایی میذارن که دوست دارن آخرین دخترشون باشه. مثلا امکان داره 4 تا 5 تا یا 6 تا دختر داشته باشن، بعد دوست داشته باشن که پسر بزنن، یعنی خانمشون پسر بزایه، پسر داشته باشن. بعد از خدا میخوان که خدایا امیدواریم که این دختری که به ما دادی آخرین دختر باشه، بعد یه صاحب پسر بشیم. بنابراین اسم اون دختر رو میذارن دختر بس، خانم بس یا خدا دی بس یا خدا بس، که خدا بس دختر دیگه به ما پسر بده. خیلی جالب اسماتون. این اسمش چیه؟ پره. در کل طبیعت نشینان سر آقا سید بیشتر تولید کنندن و چندان مصرفگران نیستن. اونها بسیار قانعن و زندگی ساده‌ای دارن. همدیگر رو زیاد میبینن و با هم زیاد صحبت میکنن. حس‌های درونیشون بسیار قویه و اندیشه ساده اما عمیقی دارن و نسبت به هم نوعشون بسیار مهربونن. بختیاری ها مردمانی با فرهنگی غنی، صبور و شجاع هستند و خصوصیات خوب زیادی دارند که یکی از این خصوصیات اتحاد، همدلی و همیاریه که بین این مردمان بزرگ جاریه.
در زمان ساخت خونه یا بسیاری از کارهایی که نیاز به کمک در اون وجود داره، این مردم مهربون از هیچ کمکی به همدیگه کوتاهی نمی‌کنن. هنوز مراسم عروسی میون بختیاری‌های سر آقا سید به همون شکل اصیل خودش برگزار میشه و دستمال بازی در کنار چوب بازی روی پشت بوم خونه ها با خوردن یه ناهار درجه که بختیاری میتونه یکی از شادترین، رنگین‌ترین و پرهیجان‌ترین روز زندگی یک گردشگر رو رقم بزنه. البته نیازی نیست که حتما به این مراسم دعوت شده باشیم، چرا که بختیاری‌ها بسیار مهمون نواز و باسخاوتن. توی زمستون خبری از مراسم عروسی نیست، اما یکی از خانواده‌های روستا منو به خوردن یه ناهار لذیذ بختیاری دعوت کرد که تجربه جدید و جذابی برای من بود. این چی آقا اسفندیار؟ کلک بلوطه. کلک بلوطه. اینا خوردنیه. هم زخم معده خوبه، هم زمان قدیم که چون جاده واز نبی و مثلا راهی نبی که شهر آرد بخرن بیارن، همین درخت بلوط استفاده کنن. کلک درست کردن با دوغماس خوردن. توی روستا داشتم میگشتم آقا اسفندیار دستمو گرفت گفت هر جا که میخوای بری برو، ولی امروز نهار مهمون منی. گفتم چشم. اومدم خدمتشون با خانمشون. اسم خانم چیه؟ مهریجان. چه اسم قشنگی. اسم خانمشون هم مهریجانه و خیلی زحمت میکشه برای این خانواده و این چیزی که برای من آوردن جلوم گذاشتن. اول که چایی آوردن، بعد اینو آوردن گفتن اینم امتحان بکن، اینو حتما تا الان نخوردی. گفتم این چیه؟ گفت کلک با بلوط درست شده. مهری جان خانم اینو دقیقاً چجوری درست میکنید؟ اول که این آها یه چیز دیگه اینه که اینا بلوطاییه که کاملا خوش شده و آماده، هیچ کاری روش انجام نشده. همون بلوطی که از روی درخت کندن، بعد
آوردن خشکش کردن. حالا چه اتفاقی میفته که تبدیل میشه به این کلک بله. من نمیدونم. چیکار میکنید مهر جان خانم؟ بردر یعنی با سنگ لهش میکنید؟ خب خب سه رو به تایه 3 روز مثلا گوید 3 روز میمونه. خب میمونه برای مثل آب تو آب میریزیدش. خب سیاهی مزور سویی مثل خب انجوری برای پرفته پهن میکنه. اصلا اینا خب یعنی در حقیقت این پخته نشده، این همون خمیر شده این بلوط فقط تو آب شسته شده، بعد خشک کردیدش، بعد لهش کردید این شکلی شده. و این همینجوری میخورید. بله همینجوری. دیگه چه کاری باش میکنید؟ با آردم قاطی کنیم. نون کلک. نون بلید که میگید همین کلک بله. بلید میشه این. بله. خوشمزه میشه. من قبلا خوردم اینو. آره خیلی باحاله. لوره بلید خورم همینه. میگه ما لوره بلید خورم همینه. راست میگه. یه مطلب دیگه این که آقای اسفندیار به من گفته که امروز حتما میخوام برات کباب درست بکنم و میخواستن گوسفند برام بکشن، ولی خوشبختانه به هر حال با هر زوری که بود اجازه ندادم که این کارو بکنه و گفتم اگر این کارو بکنید من اون غذا رو نمیخورم. ولی در عوض گفتم که اگر اشکال نداره یکی از غذاهای محلیتون رو برای من بپزید تا هم یه حیوانی کشته نشه بی دلیل و هم که غذای ساده بخوریم. هر چی آدم غذای ساده تر بخوره لذت بیشتری داره، آرامش بیشتری هم معده‌اش داره. بعد یه غذای خیلی سنتی و محلی خودشون رو که من هیچ جای دیگه نشیدم و نخوردم تا حالا قرار شد به من بپزن. اسمش چی بود؟ مهری جان خانم اسم این غذایی که می‌خوای بپزی چیه؟ اسم غذا بله. آب ترشی. آب ترشی؟ بله. اسم غذاتون آب ترشیه. توش چیا میریزید؟ پیاز، کره، ترشی انار و آرد، زرچوب، نمک دیگه تمام. نمک. چه جالب. اون روغنه؟ روغن محلی هم توش میریزید؟ روغنم قاشق بریزیم تو. آها چقدر جالبه. خب میتونید بپزید من بخورم ببینم چه جوریه؟ امتحانش رو کنید. بعد یه نکته جالب دیگه اینه که خب خیلی کم از گازشون سعی میکنن استفاده بکنن برای اینکه تو شرایط خیلی سخت اون گاز رو نگه میدارن. گاز لوله کشی اینجا نیستش و کپسول گاز استفاده میکنن دیگه همونطور که گفتم. و اینکه معمولا سعی میکنن از چوب درختای بلوطی که اینجا هست استفاده بکنن. درختای بلوط رو هرس میکنن، معمولا درخت رو اصلا قطع نمیکنن، شاخه‌هاشو هرس میکنن میذارن خوش میشه، بعد توی زمستون انبار میکنن و استفادهش میکنن. و چقدر عالی میشه اگر یک اتفاقی بیفته توی این روستا و همه روستاهای زاگرس نشین که نیازی به این کار نباشه و این درختها حتی نیازی به هرس هم نداشته باشن و این اتفاق براشون نیفته. همینجوری که نمیدونم شما میدونید یا نه، بخشی بزرگی از زاگرس درخت‌ها رو کرمای ساق خار و اینها ریختن سرشون از بین بردن. اینجا هم همین اتفاق افتاده. اینجا به خاطر سرد و برفگیر و برف زیاد میزنه اصلا این کرمان ندارن که درخت سربلوطیان بخورن و سر درختیان بخورن. درخت نابود که درخت نابود. البته درخت خود مردم نابود اسیل کردن. اینجا من یادمه که خودتون یکی از بزرگای روستا که من باهاش حرف می‌زدم چند سال قبل که اومده بودم اینجا به من گفتش که اینجا یه زمانی همش جنگل بلوط بوده ولی الان تا حدود 1 کیلومتری اطراف روستا دیگه درخت چندانی باقی نمونده و قصه‌ش هم که میدونید به خاطر چیه. درخت نابود کردن به خاطر سوخت. مردم کل اهالی رفتن به خاطر سوخت نابود کردن. بله سوخت ندارن. کپسول هم که لازم بود کپسول تا اول زمستون دی سوخت کپسولمون تموم بود. درسته. مجبوری ما درخت قطع کنیم بسوزیم. میفهمم. دیگه داره کم کم آماده میشه. چقدر دیگه باید قول بخوره؟ خیلی غذای سریع آماده میشه درسته؟ سردستی. شما میگی سردستی، تو شهر به اشتباه میگن فست فود یا همون غذای سریع، غذای آماده. اینجا درستش میگن غذای سردستی. یعنی سریع با سردست آماده میشه. چقدر باید قول بخوره؟ چقدر 5 دقیقه؟ 5 دقیقه جوش بخوره همه این موادی که من قاطی کردم آماده میشه. خیلی خوب. بخوریم ببینیم چه جوریه. من فکر می‌کنم چیز باحالی بشه. آرد و تره کوهی و انار و آلوچه و آردی که گفتم زرچوبه و پیاز و آرد انار همین شد. بانون تلیت باید بکنیم شما بخوریم ببینیم چه جوریه. باید باحال باشه. من هر جایی که میرم غذای محلی اونجا رو حتما استفاده میکنم برای اینکه اتفاقای خیلی خوبی میفته وقتی غذای محلی هر جایی رو که میگیریم به جای غذاهای دیگه‌ای مثلا مرغ و جوجه کباب و اینها اونها رو همه جا میشه استفاده کرد و همه جا خورد. اما غذای محلی رو وقتی استفاده میکنید توی هر روستایی یا بین عشایر تو هر شهر اون غذا همیشه میمونه، ماندگار میشه و به فراموشی سپرده نمیشه. الان خیلی از خوراک‌های محلی هستش به فراموشی سپرده شده متاسفانه. اما وقتی که
من به هر روستایی میرم میگم که همون غذای محلی خودتون رو برای من بپزید. هم غذای کاملا ساده و سالمیه، هم کاملا ارگانیک و طبیعی از همون هم سریع‌تره به قول اسفندیار، از همون گیاها و موادی که خودشون تولید میکنن استفاده میکنن و اونها هم میدونید مواد شیمیایی استفاده نمیکنن، کاملا طبیعیه. یه غذای سالمه و باغداریشون، دامداریشون حفظ میشه، غذای محلیشون حفظ میشه. این خودش یک پتانسیل گردشگری که تو خیلی جاهای دنیا گردشگرا میرن برای اینکه خوراک اون منطقه رو هم تست بکنن. یعنی استفاده از خوراک یک منطقه خودش یکی از جاذبه‌های گردشگری به حساب میاد و برای اینکه این جاذبه گردشگری باقی بمونه بهتر اینه که حتما استفاده بکنیم و تجربه خیلی خوبی هم هست، مگه نه؟ تو که جای دیگه میرید همش کباب بخوری یا نه دوست داری غذای محلی اونجا هم بخوری؟ من فقط دوست دارم غذا محلی بخورم. ای والله. ولی کباب و اینا اصلا دوست ندارم. دوست نداری؟ اینجا من شنیدم یه قارچی توی کوه شما میرید میچینید. اون قارچ چیه؟ مثل قارچایی که ما تو شهر میخوریم؟ نه مثل اون قارچ شهر. پس این چیه؟ طبیعی قارچ کرفسه. قارچ کرفس. خیلی طبیعیه بله. بعد مثلا هیچ کس دسترس به قارچا کمه. خب اینجا بخوام بخرم هستش بخرم؟ الان که کمه. بخوای بخری خیلی گرونه. چنده کیلویی؟ کیلویی 600,000 تومانه. کیلو 600,000 تومان. 600,000 تومان یک کیلو قارچ. چه نوع قارچیه این؟ قارچ کرفس یعنی تو کرفس یه سبزیه؟ نه کرفس خب خیلی کرفس طبیعیه، هم برای فشار خون خوبه، سیقل خوبه. اون کرفسی که شما داری میگی یه کرفس دیگه، یه چیز دیگه ایه. بعد این قارچی که داری میگی خشکش میکنن کیلو 600,000 تومان میفروشن بعد میخرنش؟ آره خیلی زیاد. من تا الان اینو نشیده بودم. خیلی زیاد میخرن. خب درآمد خوبی هم میتونه داشته باشه ولی دور از دسترس. آره جای دور هست. دور از دسترس برای اونایی که نگهبان مرتع هستن، نگهبان کوه هستن، اونا میرن سر وقتشون. اونا فقط درآمدش مال اونا. جالبه. خیلی خوبه براشون. به به جوشید آماده است؟ بخوریم ببینیم. فکر کنم یه غذای خیلی درجه یک بختیاریه که کاملا طبیعیه و همش هم از گیاهه. توش گوش هم نیست. نه گوش نیست. فکر کنم طعمش خیلی باحال بشه. ببینیم چیه. کلک هم توش میریزن؟ کلک با آب. اینو میشه همینجوری خورد بلوتو؟ نه سفتن. الان میشه بخوری ولی خیلی سفتن. از سنگ محکم‌تر. نه سنگ که محکم‌تر نیستش. من خورش کردم ولی وای تلخه. اوه وای خدا. به خاطری که این خیلی تلخه. باید این پوست سوا بشه. شیرین نبود. آها اونی که من خوردم روش پوست بود؟ خیلی تلخه. خیلی تلخه. پس این کارهایی که روی این بیچاره میکنید به خاطر اینکه تلخیش بره. تلخیش بره. متوجه شدم. بعد این پوست نازکش هم جمع‌آوری کنیم خب به خاطر مشک درست کنیم واسه. من شنیدم چیکار میکنی؟ مشک. با این مشک درست میکنی؟ با این بله. مشک که با پوست گوسفند بز درست. خب ولی اینم آبپز کنیم. خب. مثلا مثل رنگ که خود رشدنی رنگ کنیم. درسته. اینم ریزیم من مشک دوها. خب. مشکا مثلا یه خود زخیم دارتر بود، کلفتر. یعنی یه جداره ای روش میبنده، یه جرمی رو میگیره که زخیم تر میشه. پوستش رو زخیم میکنه، سفت میکنه. زخیم بود محکم. به یانم گفتیم جفت. پس این بلوط و درخت بلوط که تقریبا میشه گفت تنها درختی که توی این جنگل ها وجود داره و بیشترین درختی که توی این جنگل های بلوط زاگرس وجود داره خیلی منفعت داره برای بختیاری ها و اون رو باید واقعا حفظ کرد. اول از همه خودتون باید حفظش بکنید و بخش دیگه مسئولین هستن که باید یه کاری بکنن که شما دیگه نیاز نداشته باشید اینها رو. آره. این مسئولین یه خورده همت کنن، کمک بیشتری بکنن به مردم، گازرسانی کنن به مردم، مثلا یک کمکایی بدن که مردم جنگل قطع نکنن، خیلی بهتره. ان شاءالله که اینطور بشه. من گشتمه میخوام بخورم. مهری جان خانم آماده است؟ میگه باید دم بکشه؟ چی میگه؟ کاسه کاسه اونها اونجا هستش. بانون باید بخورمش؟ یه چیز دیگه بگم که اینجا اصلا چیزی به نام نونوایی وجود نداره و توی هیچ مغازه‌ای هم نون نمیفروشن. اینجا هر خونه‌ای برای خودش باید نون بپزه و آرد رو میخرن و روی آتیش هیمه خودشون برای خودشون غذا نون درست میکنن و رو همین هیمه هم غذا درست میکنن. قدیما نونای خود مزهش و بوش خیلی بهتر بود. اون موقع قدیما نون جو بود. نه نوع گندمش هم فرق میکرد. اون موقع گندمش
تراریخته نبود، اصلاح ژنتیکی و اینها هم نشده بود توش. اون موقع اون گندم فکر کنم همون گندمای قدیم بود که هیچ کاری نکردن، روغنش و عطرش زیاد بود. درسته؟ اون موقع مثلا سلاح دست خمه بود، گندم خمه بردیم آسیاب کردیم، آسیاب داشتیم، میریم ز شهر مثلا گندم رو بفروشیم شهر تبدیل به آرد کنن. درسته. خمه میشه آسیاب درست کردیم، خمه درست کردیم، خیلی مزه هم بهتر بود. به به آماده شد. عطرش خیلی خوبه. توش یه عالمه آلو و انار هم داره. انار و سبزیجات و تریت کنم؟ بذار یه رو همینجوری بخورم چه مزه‌ایه. عالیه. خیلی خوشمزه است. طعمش عالیه واقعا. خیلی خوشمزه است. مری جان خانم دست شما در نکنه. واقعا خوشمزه است. نوش جانت. یه خورم ترشه. اناره. انارش. نه آلو هم انار. هم آلو هم هر جفتش. ولی واقعا خوشمزه است. من اینو به کباب ترجیح میدم. هم یه حیوان زنده میمونه. یه غذا به غذاهایی که تا حالا امتحان کردم اضافه شد. چی انار؟ ترشی انار؟ اسمش ترشی اناره؟ ترشی انار. غذای سردستیه، محلیه. یه غذا هم توی بلوچستان من یادم خوردم. یه خانواده خیلی عزیز بلوچ برام دوست کردن، اسمش بود او انار. او انار یه هم چیزی، آب انار یه هم چیزی بود. آره اونم توش اون بیشتر از انار استفاده میشد. اون اینا همه. ولی توش فکر کنم توش آلو نداشتش. آره. اینم آلو زمینی چون. خب بخوریم و بزن بریم. چه پیازی هم توش داره. به به. مردم نیل اومد. با ایرانگرد در سفر آینده خواهید. حتما اگر سراغ سید اومدید توی زمستون یه بار این کار رو بکنید و امتحان بکنید. خیلی حال میده. شب بخیر. صبح یخ زده. اینم یه مدل جدیده. مثلا نشونم تا حالا به مرد به زور زن بزن.